شتر تنبل. مردی شتری داشت که با آن نمک را از شهری به شهر دیگر می برد و می فروخت. در میان راه رودخانه ای بود که شتر با بارش از آن عبور می کرد. شتر کم کم فهمید که وقتی وسط رود می رسد بارش سبکتر می شود. در واقع مقداری از نمک ها آب می شدند و بار شتر سبکتر می شد. شتر در سفرهای بعدی بیشتر خم می شد تا نمک بیشتری آب شود. روزی از روزها مرد تصمیم گرفت به جای نمک پنبه بخرد و بفروشد. او بسته های پنبه را بار شتر کرد و از راه همیشگی گذشت تا به رودخانه رسید. شتر خوشحال و خندان به امید آنکه بارش سبک شود وارد رودخانه شد. اما آب به پنبه ها رسید و بارش به قدری سنگین شد که نتوانست حرکت کند. مرد با زحمت زیاد آن شتر تنبل را که در حال غرق شدن بود از آنجا نجات داد.